قصه آن دباغ که در بازار عطاران از بوی عطر و مشک بیهوش و رنجور شد. آن یکی افتاد بیهوش و خمید چون که در بازار عطاران رسید. بوی عطرش زد ز عطاران راد تا بگردیدش سر و بر جا فتاد. همچون مردار و افتاد و بیخبر نیم روز اندر میان رهگذر. جمع آمد خلق بر وی آن زمان جملگان لاحولگو درمان کنان. آن یکی کف بر دل او میبراند و از گلاب آن دیگری بر وی فشاند. او نمیدانست کاندر مرتعه از گلاب آمد ورا آن واقعه. آن یکی دستش همی مالید و سر وان دگر کهگل همی آورد تر. آن بخور عود و شکر زد به هم وان دگر از پوششش می کرد کم. وان دگر نبزش که تا چون می جهد وان دگر بوی از دهانش می ستد. تا که می خورد است و یا بنگ و حشیش خلق در ماندند اندر بیهوشیش. پس خبر بردند خیشان را شتاب که فلان افتاده است آنجا خراب. کس نمی داند که چون مسروع گشت یا چه شد کور افتاد از بام تشت. یک برادر داشت آن دباغ زفت گربز و دانا بیامد زود تفت. اندکی سرگین سگ در آستین خلق را بشکافت و آمد با حنین. گفت من رنجش همی دانم ز چیست چون سبب دانی دواب کردن جلیست. چون سبب معلوم نبود مشکل است داروی رنج و در آن صد مهمل است. چون بدانستی سبب را سهل شد دانش اسباب دفع جهل شد. دانش اسباب دفع جهل شد. گفت با خود حسشن در مغز و رگ توی بر تو بوی آن سرگین سگ. تامیان اندر حدث او تا به شب غرق دباغی است او روزی طلب. پس چنین گفته است جالینوس مه آنچه عادت داشت بیمار آنچ ده. کس خلاف عادت است آن رنج او پس دوای رنجش از معتاد جو. چون جعل گشته است از سرگین کشی از گلاب آید جعل را بیهوشی. هم از آن سرگین سگ داروی اوست که بدان او را همی معتاد و خوست. الخبیثات و الخبیثین را بخوان رو و پشت رو و پشت این سخن را باز دان. ناسهان او را به انبر یا گلاب می دوا سازند بهر فتح باب. مر خبیثان را نسازد طیبات در خور و لایق نباشد ای سقاط. چون ز عطر وح کر گشتند و گم بد فغانشان که تطیر نابکم. رنج و بیماری است ما را این مقال نیست نیکو وعظتان ما را به فال. گر بیاغازید نصحی آشکار ما کنیم آن دم شما را سنگسار. ما به لغو و لهو فربه گشته ایم در نصیحت خیش را نسرشته ایم. هست قوت ما دروغ و لاف و لاق شورش معده است ما را زین بلاق. رنج را صد تو و افزون می کنید عقل را دارو به افیون می کنید.